برای امام فقط باز تو دستای یه مرد باشه. پارسال یادتونه؟ یادتونه کاکاداش زمین میخورد؟ صلات ظهر دهه پارسال یادتونه؟ حالا باز امسال میخواین علمو بدیم به دست کاکا؟ اگه علم زمین بخوره بالا محله یا بهمون میخندن، اونا که هیچ وقت جرأت نداشتن بیان این طرف جوخ تو پایین محله بهمون میخندن. داداشوی بیبی حسن واسه هممون دست میگیرن. بازم کاکا علم داره پای مرده است، ها؟ ایت زمین که زیر پایی همچین آدم هاست. بگو آخه تا کی؟ واسه کی؟ چرا نواسته هاشم رحمان علمو برداره که بازماشه این آهنه؟ اگه امسال پای کاکا مصطفی سر بخوره و بلغزه همه این مرده کنف میشن. دانشای محمد بیبی حسن واسه همه اون دست میگیرن. علی پسر مرسی اصلا خبر آورد یه چشکره ده اینجا داره پای سر کاکا مصطفی بعد میگه. چیه اون حریف؟ هیچ که کریم، بیا بشین یه چایی بخور. ببینم پسر صاحب را دلاک، تا که پای سر مصطفی حرف نمیزدیم وکیلشی؟ نه، نوکرشم. پس برو بگو خود اربابت بیا میاد با تو هم کلون بشه. ببینم پسر صاحب را دلاک، کارت به جای رسیده که با کاکا بخوای هم نفس بشه؟ ای خودی خودتو داخل نکن، من با تو کار ندارم. برای من دارم، هر کی بعد مصطفی رو بگه به نوکرش کریم باز حساب پس بده. من دادشو گفتم، هم شنیدم، حسابشو پس میدم. خلیل، خلیل سرمونه قیچ تو عقبی بینا. یالا خلیل، تو خدا کریم، تو رو جون کاکا مصطفی. چی تو بیار خلیل، باید سر مصطفی دیش میشینه بیست نفر. آداشت من این نمیدونه تو با عمر نوکرش به دنیاست کسی باید سر مصطفی بعد داره تو بینکه چی شدی قیچی؟ خلیشا، وی افتر باید سر خیرم تو عام داری یادت نره. من نمیخوام بکشمش، فقط خواب نصف سیبیلشو ببارم که دیگه نتونه راست راست آب را پر سر رفیق من لغاز بخونه. سرگی کی بود؟ فقط نصف سیبیلشو میکنم. ولش کن بره داش، پای سرتو بعد میگفت. ولش کن بسا بره. تو حریف زبون تمام مردم بدگو که نمیشی. این جماعت نه شکمشون سیر میشه نه زبونشون از کار میفته. بلش کن بره. باشه، هر طور که تو بخواه. بفرمایید.
بفرمی. سلام علیکم. سلام علیکم آقا مصطفی. چاکرم. یه چیزی میخواستم واسه بعضی ها بگم. واسه بعضی ها که خیال میکنن از زمین خوردن من اعتبار پیدا میکنن. از امسال محلتون یه علامت کش جوان پیدا میکنه. اما چیزی که باز همه بدونین اینه که اون جوانی و قدرت و قوت نیست که باعث میشه علمدار علمشو بکشه. اون به اعتقاد شما آدم هاست که به علمکش قدرت میده. هیچ دستی یه عمر علمدار نبوده. بعد خوب ما یه عمر علمکش شما بودیم. تا اینجا شم زیر سایه آقام رو سفید موندیم. اما از امسال علم محل و کریم ور میداره. بهش اعتقاد داشته باشین و نگرش دارین. علمدار کربلا نگرداره همتون باشه. کاکا تو قهوه خونه گفته که کریم امسال علم پایین محله رو میکشه. کریم هم میتونه علم بکشه تا علم برداره زانواش خورده بسیم. ای بابا اونو چه به علم کشی؟ قدم اول نه قدم دوم علم پایین محله رو میزنه زمین. داداش ممدل داشت رمان افتاده دنبال آبجیمون. اون از جوق رد شده اون ولی تو محله ما. ببین خانومی، این دفعه ما خاطر خواهی شماست. ما کاری نهاریم، فقط داریم خواست بره بکنیم. چون هرچی مرده بگو بله. خیلی خوش داره مرده نه. خانوم، بالاخره نگفتیم ما چی کار کنیم. این آقا مبدل ما بچه پایین محله است. اگه شما زنش بشه دیگه دعوای پایین محله و بالا محله تموم میشه. تو را خدا بگیم به. چی؟ باقیش چیزی نیست که تماشا کنی. بعدم با تفصیلات از در همسایان میشنفی. حالا برو خونه. خب که چی؟ دختر رو تو کوچه باس نگاش کرد دیگه. آره درسته، دختر رو تو کوچه باس نگاش کرد. اما نه هر دختری رو. تازه نه شیش ماه آزگار صبح و زور و شب. تو میدونستی این دختر کس کار داره؟ میدونستی چشم و چراغ هر هفته داره آششه؟ میدونستی ما آده آشد رحمان واسه هم زیر و کشی نداریم؟ میدونستی به هم تو بمیریم میزنیم؟ ببینم جورابش قرمزه. مگه زیر چادرش آدامس میشوه؟ مگه گلچین گلچین تاتی میکنه؟ مگه فرمونش مگه؟ نامرده مگه خاطر خواهی کسری داره؟ کسری نداره. تموم کرده. بعد یه سال که هیشکی پهل اون زیارو نایده بود خبر آوردن که میخواد منو ببینه. اولین دفعه بود که پهل اون زیار منو خونش میخواست. تو همه عمرم مونده بودم معطل. پهلوانی که یه عمری من نوکرش بودم چطور منو از در خونش نبرده تو؟ نه منو، هیچ کسو. وقتی رفتم خونش فهمیدم قضیه چی بود. پهلوان روی حسیر خوابیده بود. تموم دارایی اتاق یه حسیر بود، دو تا لحاف، یه تنج، یه کاسه و چند تا خرت پرت دیگه.
نه، یه چیز دیگه هم بود، خود پهلوون. اما نه اون پهلوونی که همه میشناختیم، فقط پوست بود و استخون. تو این یه سال هیچ کدوم از ما تو فکرش نبودیم. هزار تا لعنت به خودم فرستادم. پهلوون با چشاش فقط نگاه میکرد، زبونم قفل شده بود. گفتم پهلوون، به علی نمیدونستم، نمیدونستم این حال روزته. اون فقط نگام کرد. ما پهلوونو ولش کرده بودیم، اما یه نفر شب و روز با اون بود، یه بچه 7-8 ساله، بچه‌ای که یه روز پهلوون تو کوچه پیداش کرده بود. پهلوون زیا وقتی نفسهای آخر رو میکشید، دست پسره رو گذاشت تو دست من. وقتی بچه رو آوردم خونم، 5 رو بود، هیچی نخورده بود. واسه اینکه هرچی در میورده فقط به دوا درمون پهلوون میرسیده. بعدش یه چیزی فهمیدم که تو چند وقت از خجالتم تو چشه این بچه نمیتونستم نگاه کنم. اون موزه تمام جون کندن صبح تا شبشو میداده به پهلوون. اما نه به اسم خودش، به اسم ما، به اسم هم محلیاش. ازش پرسیدم چرا، پرسیدم چرا این کار کردی پسر. یه دفعه دیگه هم به هم بگو چی جوابمو دادی. بگو چی به هم گفتی کریم، میخوام همه بشنفن چرا این کارو کردی. میخواستم پهلوان خیال کنه که اهل محل هنوز به یادش هستم. نمیخواستم بفهمی که هم محلیاش اونو عیاد بردن. اینو میفهمید خیلی زودتر میمرد. آره درست همینو به هم گفت. حالا این همون جوونه که همه محل بهش بده کارن. نقدان اگه جوونه باشه، بی تجربه است باشه، حق صلوات تو زورخونه رو نداره باشه، اما دلش قد یه دریا پاکه. ما صلواتیش میکنیم و علم محل رو به دستش میدیم، خودم هم زیر علمش سینه میزنم. خب کسی هست که نهونو کنه؟ والا بشی کاکا، حرف حرف تو، هرکی هم تا بخوای علمدار محل میشه. خدا یارت کریم، اول مایی دیگه گل ریزون میکنیم تا صلواتی بشه. کاکا داشتای محمد بی بی اصلا مندل داشت رحمان رو کشتم. اونا چطور جرات کردن پا تو محل ما بذارن؟ اونا تو محل ما نیومدن کاکا، انگار مندل رفته بوده بالا محل. بیچاره دلشش، بیچاره رحمان. مادرش بمیره، طفلک جوون بدبخت مردم، میگن خیلی هم جوون بوده. آره، اما شر بود. خدا بیامرزتش، اینو همه میدونن که یه خورده شر بود. چه توفیری داره حالا که بیچاره مرده و رفته؟ ببینم خانم والده، اگه محمدعلی با من دعوا کرده بود و این بلا سرش اومده بود و الان من تو زندون بودم، تو چی میگفتی؟ بازم میگفتم طفلک جوون بدبخت مردم، اما این دفعه تو رو میگفتم. نه میری خانوم والده، اخلاقت عین انگلیساست به خدا. خلاصه هفتن محمد بی بی حسن وسط پیغوم دادم بریم ملاقاتشون، اما اگه من بودم نمیرفتم. ما میریم. چشمم کف پاش، مگه به خرجش میره؟ خوش اومدین کاکا. آدم دشمنم داشته باشه، دشمن مرد داشته باشه. چی از من میخوای؟ ما نشستیم با هم حرف زدیم کاکا. به آبجیمون پیغوم دادیم بره خونه تو. ما 70 داشت به این دار دنیا یه آبجی داریم که اونم غیر ماهیش که تو نهره. ما میخوایم یه امانتی دستت بسپاریم. آبجیمون سوری دستت سپرده تا تکلیف ما معلوم بشه. دیگه خود دانی کس و کارش، کم و زیادش، خیر و شرش دیگه مال خودته. آبچی ما بود، آبچی تو شد. باشه، حلالمون کن این همه سال دشمنت بودی. بی خیال این حرفا باش محمد. خودتون الان گفتین آدم اگه دشمنم داشته باشه، دشمن مرد داشته باشه. No. Somebody.
دیالا فهمیدم میدونی اینجاست. ایوالله اتاق بالایی رو دادم بهش. خوبه خوبه بس من با چشات یویو بازی نکن، من تو رو بزرگت کردم. بابا ایوالله میدونستم یاد نگرفتی بگی نه. صبح تا اومد تو تایی قضیه رو خوندم. ننه رو دست نداری تو بمیری، اینایی رو که بلدی باز تو یه کتاب بینویسی. بنوشتم اینها جلوم وایستاده. اینقدر بیرو بیرو منو نگاه نکن، برو باش سنگاتو وا بچن. چه خیر از این قلوم ده بابا پیش من ایبول داشت، تو که دیگه بچه یا اونی. آبجی من بله داداش، این یادت باشه وقتی خواستی یه چیزی بگی یه داداش یه جاش بچسبون، قضیه واسه خلق الله روشن میشه. چشمت بی بلا. خب بگذاریم، اینجا خونه خودته، فقط حواس جمع اون ننم باشه. هر کاری گفت بکن بگو خب، هر کی هم گفت بگو چشم. اگه کاری که گفت نکردی ایراتی نداره، فقط خوب و بلا و چشمت برسه. این تلک کاره، من واسه خودت میگم. و اما چند تا تبصره مبصره، اخلاق ما یه خود بعضی وقتا سگه، اما هیچ وقت دوتا رو چهارتا نمیبینیم. اگه بلند حرف زدیم به دل نگیر، حرف این خونه رو جایی نزن، حرف جایی رو تو این خونه نگو. هرچی هم خواستی فقط لب ترک و کاریت نباشه. شیرفم شد؟ بله دودوش. بیرشی حق نگه دارد. کاکا مصطفی داداشم خوبه؟ خوبه، سلام رسوندم. سلامت باشه کاکا مصطفی. دیگه چی؟ میخواستم بگم من خوشحالم که اینجا. ما قرار بود بعد حال باشیم. آره فهم میزنه بکنم. خب ما هم خوشحالیم تو اینجایی. اگه داداش رحمانم بیاد بهش میگم چه بلای سرت اومده، اون وقت اون تقاستو میگیره بیچارش میکنه. داداش رحمانم بیاد من دارم. مهمدر کجاست؟ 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 مرده؟ کمرشونو میشکنم. والا راستی فردا صبح به یکی بگو بیاد یه خورده چیز میز بخره. چشم چرا زودتر نگفتی؟ ببینم یه وقت کم و کسری نداشته باشین ها. خوابه خوابه، حالا این داره به من چی یاد میده؟ ببینم کی تو رو انقدی کرده که حالا شدی آقا مصطفی. تو کردی قربونت برم الهی، الحقم هنوز صد تا ایمار حریفی. ببینم ننه تو نگفتی بالاخره خدا بیاورز بابام چجوری از پس تو برمی اومد. برو برو. های یکی با حال این پرده بکنیم. میبینی چی کار داری؟ میبینی چی کار داری؟ چی کار میکنی؟ انگشتمون ناکار کردیم اما نخوب شد. دست درد نکنه کاکا مصطفی، ببین چه پرده ای زدم. اما آقا مصطفی اونجا که پرده داشت. پرده داشت ولی نازک بود. و
ولی آقا مصطفی قطع جار رو بست نکن میگم این پرده خوبه بگو خوبه آقا بله کریمه بیا تو آقا کریم بیا بیا بریم تو اتا مرغا جا مرغا جا برو تو بی تو فرما سلام علیکم سلام چه خبر چایی مایی نداری خانم بالا دره چه صحبت توی کاکا هم پای محله هم بالا محله مردم میگن خوب کاری کردی آبجی دوست این محمد بی بی اصلا چرا کتت پاره شده این چه ریختیه نه کرد تماش خانم هیچ چی نی دعوا نکن درش بیا تو برام برات بدوزمش درش بیا آره شما فقط بلد خرد بدین درش بیا کاکا داره لخت هم میکنه دیدیش حالا دوخته بودی درش بیا بیا بشین بی خودی با ننه ما جر رو نه پریشش نمیشی ما خودمون نشدیم چشم بیشتر میخوامش راستی پسر مک سفر برنامه میخواد عروسی بکنه یه گلویزون براش راه بنداز یه پولمونی واسه جمع بشه ثواب داره انگار خوب بلدی دوخت و دوست کنی ها والا چی بگم حاج خانم آدم وقتی هفت داداش شر و شور داشته باشه خب معلومه که بلد این کارا رو بکنه والا برو کت تو بگیر راه بیفت بریم بلند شو بلند شو باشه ناکره تم برو حاج خانم این کت ما چه خبره تو ترسیدم چرا داد میزنی سلام سلام شما باز آبجی هفته هم باشین نه؟ بله آره معلوم از کجا معلومه؟ خوبه کنان که خیلی به هم شبیه انگار خیلی کردم باز نفرشید کریم لنگر انداخته اونجا کجا کاکا به تکون بخور میبریم خیلی خواه خوب بایجزه خدا من همه قضیه رو شنفتم شنفتم که معمدن خدا بیامرز به پراپای آبجیشون پیچیده بود واسه همین امروز میرم که رضایت بدم خدا اجرت بده رحمان یا الله یا الله قربون شما این کارا جلوه یه حق به صورت آدم میده من حق با تلکن نیستم خیلی اپا رو حق میذارن و ککشونم نمیگذه اما من حق و ناحق حریمه اونجا که حق با کسی دیگه از هر چیزی میگذرم اما اونجا که حق با منه خون براش میریزم حق و ناحق چند سبایی دیگه معلوم میشه آره رگ افتاده رو رگ حالا چجوری رگ رو رفت کنی از بیان نگاه میکنم
خیلی خوب اومدم. چی میبینم کاکا؟ من خوابم یا بیدار؟ این توی بعد از 20 سال پاتو گذاشتی اینجا کاکا؟ نمیتونستم تو خونم بمونم. بیا تو قربونت برم، اینجا مال توه. فقط معطل موندم چطور شده تو از این طرف ها پیدات شدی. دلم گرفته فزه، اگر تو خونه میموندم فکرم دنبال چیزایی بود که نمیخواستم باشه. دلم تو هوای امونتی بود که دستم سپرده شده بود. من نمیخوام تو خیال اون باشم، نمیخوام تو هوای اون باشم. خدا خودش به دادم برسه فزه. پاچم باها بزنی. اون چرا؟ رفت تو؟ تو میگه چی کار داره با؟ نمیدونم. رسید به فیلترش رو برندش کن. اومد بیرون. دیوار آدم داشت بالا می اومد. میگن دختره میخواست خودشو بکشه، گرفتن بردنش خونه مرشد. همه محل دارن از هم میپرسن کی دختره رو بی سیرتش کرده.
خب شما بهشون بگین. ما بگین؟ آره. بای شما نگفتین کرمو دیدین نصف شبی رفته خونه مصطفی اومده بیرون؟ یعنی بگیم کرم این کاره کرده؟ آره، بایی نکرده. پارت میگه، بیرا میگه. شما همه کریمو میشناسی. اون مثل یه دختر نابالغ با حیا و پاکه. اینو واسه این نمیگم که دوستش دارم. اینو واسه این نمیگم که 15 سال بزرگش کردم. اینو میگم واسه این که همه شماها میدونین اون اینطوریه. پس یه خوردم دو دو تا چهار تا کنین و فکر کنین چطور باشه. همین. در امان خدا. من میگم که چطور ممکنه وقتی زهرماری از جلوی آدم رفت پایین عقل و حواس از کله آدم میره بیرون. ای ناکس کفتار، اون شب که ما دیدیمش تو خرخره عرق خورده بود، به چپ و راست کوچه میزاویده جلو میومد. گل بگم؟ گل میگی؟ اینقدر مست بود که جفت جفت را میرفت. اون زبون تو از حلقت میکشم بیرون. خدا تو خلقت تو روش اونور بوده، تو باز لنفسا میشدی. چرا نمیری از خودش بپرسی؟ برو ازش بپرس. بپرس امشب که قرار سلواتی بشه چطور صبح کله سری رفته سراغ قدرت قهوه چی؟ چرا بهش گفته که میخواد بره جهرم؟ برو ازش بپرس چرا میخواد امشب سراغاتو ببر. اون امشب میاد زورتونه، با منم میاد. میاد که سلواتی بشه. اون تو چشای من نمیتونه نگاه کنه و دروغ بگه. اگه دیشب خونه من بوده به هم میگه که بوده. بعدش هم این بامنه که کلای بوغی رو سرش بذارم و تو تمام کوچه های شهر خرکشش کنم. اما اگه بفهمم حرفات دروغه باش میام تو زورخونه که بهش بگم پیش از اینکه سلواتی بشه زبون تو از حلقوم در بیاره. زن و سا بر شیطون لعنت. بفرمایید آقایون. بگین دختر رو بیارم. واسه ما بگو ببینیم دختر جون اصل قضیه چیه؟ تو چی دیدی؟ درسوندنش. نه خدا نه، من هیچی ندیدم، فقط یه نفر خودش انداخت رو من فرا کشید رو سرم. چرا در نرفتی؟ خیلی تقلا کردم اما نتونستم. چرا داد نزدی؟ جلوی دهنمو گرفته بود. چرا گازش نگرفتی؟ خواستم اما ملافه دهنمو پوشونده بود. هیچ عرصه داره دروغ میگه. نه به خدا نه. ببینم بوی نشنفتی؟ بوی گنده عرق نشنفتی؟ دهانش بوی گنده عرق نمیده؟ چرا؟ هنوز کی بود؟ عرق خورده بود. خدا یا پناه به قدرت و درگاه. کریم کجاست قدرت؟ صاف. نوکرت هم کاکا مصطفی. بخچه سفر بستی پسر. فقط ترسوها و خطاکارا بی خداحافظی میذارم میرم. تو کدومشی؟ تو دیشب پا تو خونه من گذاشتی؟ ازت حرف پرسیدم پسر. تو دیشب نزدیک صبح تو خونه من اومدی؟ اومدی؟ آره. چی کار داشتی؟ بگو پسر، تو واسه چی اومده بودی اونجا؟ من میدونم بیرا میگن، میدونم پرت میگن، اما میخوام بدونم تو واسه چی نصف شبی اومده بودی اونجا؟ واسه چی میخواستی از شهر بری؟ چرا الان؟ چرا همین امشب که قرار صلواتی بشی و 15 سال من تو منتظرش بودیم؟ چرا پسر؟ چرا؟ واسه اینکه باز برم. دیشب اومده بودم خیلی حرفا باید بزنم، حرفایی که مربوط به سوری بود. میخواستم بهت بگم آسمون به زمین بیاد، زمین به آسمون بره، من میخوامش، اما نتونستم. دیدم من تو حالا هوای جوانی هم
ولی تو راست هستی میخوای، چشات داد میزنه که میخوایش. بعد دیدم اگه من اینو بهت بگم تو دیگه نگاه به دختره نمی کنی، دلتو آتیش میزنی اما نگاهش نمی کنی. واسه همین صبح بارو بندیرم و واسم که رایی بشم. گفتم تا بعض شما دوتا رو به را بشه از اینجا دور باشم بهتره. حالا دیگه ولم کن بذار برم کاکا. اگه منم بذارم مردم نمیذارم. کی میخواد جلو ما بگیره؟ یه نامردی دیشب دم صوبی سوری رو بیسیرت کرده. نه آره، اونایی هم که دم صوبی اومدن و رفتن تو به خونه من دیدن میگن کار کار تو بوده. دیشب اومدن رفتنش به خونه تو دیدن؟ اون دیشب به خونه تو اومده بوده کاکا مصطفی، درسته؟ اومده با من کار داشته. نصف شبی؟ یه چیزی بوده که نصف شبی میخواسته به هم بگه. چی رو؟ یه چیزی که به خودمون دوتا مربوطه. گفتی؟ پشیمون شدم. خند داره؟ من اون کارو نکردم، اما من بر نمیاد بتونه تموم من. مردا تو به سمون نیاد، کسی که اسم مرد رو زبون داشته مردی رو میدونه. من اون کارو نکردم. اما یکی این کارو کرده. من نه. پس کی؟ من چه میدونم؟ فقط وقتی معلوم میشه تو نکرده که روشن بشه کی این کارو کرده. وقتی میری تو گود که من، وقتی سلواتی میشه که بفهمیم کی این کارو کرده. من نمیدونم. اما این بی آبرویی شده. تو هم دیدن که رفتی تو اون خونه اومده بیرون، دیدنت که داشتی قرار میذاشت که اشتر در بری. اگه تو نکردی بعد کی کرده؟ من نمیدونم. کی؟ کی این کارو کرده؟ کی این کارو کرده؟ کی این کارو کرده؟ من این کارو کردم. خودتو زایه نکن کاکا مصطفی، خیال نکن که با این کارت واسم سر و سامون درست میکنی. اگر آنه یکی تو این قضیه نفله بشه بهتر من بشم. اونقدرم نمیخوام بدکارم کنی که واسه طرفی کردنش پیرم بکنه. رو حرف من حرف نزد پسر، گفتم تمومش کن. اگه اونم تموم کنه ما باورمون نمیشه. حرفش هم واسه تو چستی داره کاکا مصطفی. خیال میکنی این حرفا رو اینجا کی باورش میشه؟ آره بس که صاف ساده این. راست میگی. وقتی من میگم این کارو کردم میگی نه. حالا اگه بگم دیشب زهر ماری خورده بودم میگی این داره دروغ میگه. اگه لب بترکونم دیشب خونه پزه ننه فاتی بودم میگی بیرا میگه. اما من اونجا بودم، زهر ماری هم خورده بودم تا دینش. من اونجا بودم، شاهداشم فزه و دخترش فاتی هم. اگه بازم تو کلتون نمیره برین از فاتی و فزه بپرسین. من مست کله پا بودم. اون کارم من خودم کردم. تو میخواستی بفهمی که این کارو کرده پهل بون؟ خب حالا فهمیدی. حق هست. لخشو بیا تو گود آقا کریم. سلامات بفرسته. Come on.
گفتی؟ تمومش کنده که مادر چرا نه؟ چه زبونی میتونست حالی اونا بکنه کریم این کارو نکرده؟ من میدونم که نکرده واسه اینکه میشناسمش، واسه اینکه 15 سال زحمتش کشیدم. همه چی رو سر اون خراب شده بود. شهادت پاکش نمیکرد، مگه اینکه همینطوری میشد که من کردم. باکت نباشه دورت بکردم، عوضش محل یه علم کشت جوون پیدا کرده. سال پیش آخر دهه تو پیچ بازار ارسیدوزا زیر علم یه روچشم سیاهی رفت. دیدم به جای علم انگار تمام کوهای دنیا رو با تمام سنگینیش گذاشتن رو کول من. بازار دور سرم چرخید، چشام به علم بود که داشت ذره ذره به زمین میرسید. من داشتم علمو میذارم زمین. مادر چه فکرهایی که یه اومد تو کلم. علم اعتقاد اون مردمه، من داشتم اعتقاد اونا رو میذارم زمین. فقط تونستم یه یاغلی بگم، عرصه دل اینجا زدم یاغلی. تو انگار کن از پشت سر منو گرفت. دست آقام بود، به خدا دست آقام علی بود. اگه نمست اگه کی بودم علم از یه وجبی زمین برگم بالا. علم سر پاش وایساد، تمام تنم خیس عرق بود. همونجا با آقام علی عرض کردم امسال علمو به دست یه جوانتر بدم. من دیگه سر بالاییم اومدم، گرد و خاکشم به سر و کولم نشسته. حالا محل یه جوانتر میخواد. من نمیتونم دست از کریم بردارم. اون همه چی رو برای برداشتن علم داره. اخلاقیاتش، کمالاتش، خلقش، روراستیش، دین و ایمونش، همه چیش مادر، همه چیش. یکی دیگر رو بگو تو این محل که این چیزا رو داشته باشه. نمیدونم. معلومه که نمیدونی. واسه بده و یه چند سبایی مادر آقا مصطفی بهنوم باش. تونستی تحمل کنی تحمل کن، نوکرت هم هستم. اگرم نمیفرستم جوار قبر آقام باهات میمونم و دل و دوشم میکشم. افتخار میکنم که مصطفی پسرمه. منم نوکرتم، نوکرتم و افتخار میکنم که نه. همون که اینه از اولش هم تو به سر بالا بودم، گفت دختره رو ازشون گرفتن و بردن خونه مرشد. خیلی چیزا بهم گفت. پس اون گفته که ما تو به یک تو به سر بالایی نشونش بدم. نه مصطفی، نه مصطفی، نه رو. ببینم تو کی سرتو بالا کردی که ما مثل توف افتادیم تو صورته. از وقتی که ما یادمون میاد تو دولا دولا را میرفتی. تفصیلش هم همه میدونم. به خاله جانت نطف فرمایش کرده بودی. خب بلبل سربینه هموم زنونه، گیرم که ما گناه کردیم، به امونت مردم خیانت کردیم. تو رو سننه، ما که اسم رست دارتر از تو پیدا نمیشد بی پک و پوز. خلاف من که چی؟ کدام بیدارمون؟ آبارندش حرف مرد مال مرده، حرف زن مال زن. یه مرد حرفش رو سر بینه همون زنونه بریزنه. دوامندش گناه، کسی باید پای خودش حساب بشه. گیرم من گناهکارم، ننم که نبا سون پس بده. یه مرد و یه زن بیستیتی دیش نمیشینم.
ساخته فومنده کسی که حساب چهار چهار تا 16 تا مردم داره با حساب دو تا چهار تا خودش هم داشته باشه. چهارمندش اما نه چهارمیش مال تو تنها نیست، چهارمیشو واسه همه تون میگم. شما بنده های راست رئیس خدا همه حساب کتاباتون درسته، همه پرهیزکار و ثواب کرده و پای سجاده نشسته این دیگه. اگه بخواییم به غلط های زندگی خودتون برسیم بیشرفتون میاد رو نافتون. تو خودتون باشین و به کم و کس زندگی خودتون برسیم. قاضی شدن پیش کشتون. گفتم تو قهوه خونه شلوغ شده، گفتم شده کاری باشه که من بتونم وسط بکنم. ما کارهای خودمون خودمون میکنیم. کاکا ببین من با تو حرف دارم. ما حرفی نداریم با هم بزنیم. داریم. من از اونایی که تو کوچه خیابون این شهر ولو هم نیستم. من ناسلامتی لط میدادم، تو تموم عمرم انگار کردم که داشتی بزرگمی. تو باز با من حرف بزنی، اونایی که گفتی نمیتونست راست باشه. تو اینطوری خیال کن. من میدونم. صدا تو رو سرت نکش پسر. تو باز بایستی جواب منو بدی. حرفامو باید بزنم کارتا. زمین به آسمان، میره آسمان به زمین میاد. بس به من بگی که اصل مطلب کیه؟ اصل مطلب همونه که گفتم. بازم میگم من خودم این کارو کردم. پس بی خودی جلو اون نگیره واسه من لوتی بازی در نیار. میگم فردا داداشای بی بی حسن از زندون میان بیرون. آره وقتی بیان بیرون حتما خواهره رو میکشن. کاکا مصطفی رو هم همینطور. آره فرداز که اونا باز تقاس بدن، اونا تقاس خونه مامده رو پس میدن. فردا میبینی که این هفته چه مامری با آبجشون میکنن. فردا اونا وای میسن و پر زدن آبجشونه که با دستای خودشون کشته شده تماشا میکنن. درست مثل مامده. اما اقلا تو ببین قرومی، ببین که چجوری بیا به روشون کردم. من کردم قرومی، من اون کار کردم. من و تقاس مامده. نه چرا، چرا من کردم. مامدن قول داده بودم فردا چه قیامتی میشه. اما نداره، حرفی رو که زدم بکن. برو تو اتاق. انگار در بازه دارم. شنفتم گفتم نشونه رسیدن آخر زمونه. میگفتن پدری هزار تا یتیم و یدک میکشی کاکا. میگفتن کرور کرور مال مردم امونت پیشت باشه شب. برو مصطفی وگر نه با خونت خشت خشت این محله رو میشوریم.
منم مثل شماها خشت خشت این محله رو میشناسم و روش حرف دارم. یالتون راحت باشه، منو گم نمی کنی، راه منو بلدین. از خونه تا تکیه، از تکیه تا مسجد و باز از مسجد تا خونه، هر وقت بخواین میتونین منو پیدا کنین. کوتاهی کردم، خیانت کردم یا هر چیز دیگه، این اسمت خواهر شما رو بر نمیگردونه. چی برش میگردونه؟ خونه من؟ بریزینش. اون روز که لب تکوندم و گفتم گناه گناه منه و قصه قصه بدنومی من، همون روز پای خونم بایستادم. پس دهانتون رو ببندین و کار آخر رو اول بکنین. خونی باید ریخته بشه که بریشین و اینقدر رجز نخونین. وقتی نمازم تموم شد اومدم دیدم رفته. خودتونم هر جا رو دلتون میخواد بگردید. پیش از اینکه شب بشه پیداش میکنم. فعلا خونه رو بگردید. بیچاره دختره تو این شهر چی کار میخواد بکنه؟ نوکره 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 بفرمایید خانم، بفرمایید هر جا بخواید من شما رو برسونم. بیا بالا جناب، بیا بالا ما میرسونیم. بیا بالا بوری حرفی باش باش بابا اصلا تو چی آخه شما کی میخواین آدم بشین؟ کی ناموس مردم از دست شما راحتی دارن آخه؟ بیا بالا چونم بری دور چی میگه؟ ما چه آدم بستم؟ آقا عجب دور زمونه ای شده. عجب مردم هیچ چی عالیشون نیست. آر و ناموس نمیفهمن که. بدبخت زن و بچه مردم چه مکافاتی دارن. یه مش اوباش ریختن توی این شهر. بیچاره دختره رو داشتن میخوردن. خونت کجاست جونه؟ اصلا خونه ای داری یا نه؟ بسه نخور جونم. ما میبریمت خونه خودمون. بیا تو جونم. اینجا درست مثل خونه خودته، خیالت راحت باشی. تو مثل یکی از اعضای خانواده خودمون هستی. هر وقتم خواستی میتونی. خیلی ممنون. اینجا راحت باش. به مامان پری بگو اگه مشتری داره واسمون بفرست.
میگردیم. آره ما پیغوم داده بودیم. پیغوم میغوم مال زن هاست، جامو که بلد بودیم. در خونم هم هنوز رو پاش نشه، همیشه خدا وازه. میدونم تموم بشو نیست، حالا دیگه همه جا قضیه من و سوریه. کی تمومش میکنیم؟ یه سرش کنیم دیگه. اومدیم همین کارو بکنیم. دو تا برن تای کوچه. مرد میخوام بیاد جلو. کار پایین محله یا مال پایین محله یا است. دل ناگرونی داریم وایستین اون باره بازار. وقتی اومد اونجا تفصیل حساب کنیم. هنوز اسم این محرم اون است. اگه حسابی هست حساب مردمشه با اون. ای کم و کسی داره حساب خودش با اون بالایی. هر اون کسی اونو این محل ننداخته بیرون، واسه همینم جلو هر کسی پشتش وامیستن. پر بهتره راتونو بکشین ای که برین. منتظر میشین. وای میسیم تا یه روزی که اهل محل تصمیم بگیرن اسم محلشون از روی اون وردارن. این زیاد طول نمیکشه. ممنون پسر. پکا از من بی خودی ممنون نباش، واسه خاطر تا نبود. اسم محل وسطه. دوست نشدم بگن هفتن بی بی حسن رفتن تو پایین محل و یکی از آدماشون لتو پار کردم. واسه من کسری داشت. بی خودی ممنون نباش. خیلی خوب پسر، نه ممنون. من دیگه نمیتونم بیام رختاتون رو بشورم حاج خانوم. همه محل توف و لعنتم میکنن، میگن همتنون شدن با اهل این خونه کفاره داره. کشیزا که آدم با این دوتا کشش نمیبینه. این آقا رحمان خیلی زرنگه، از روز اولش هم فهمیده بود جنگ این قضیه خیلی زود بالا میاد. آقا رحمان همون روزهای اول ازم میپرسید که دختره کجا میخوابه. یکی دو دفعه هم پرسید که اتاق خواب کاکا مصطفی نزدیک اتاق اونه یا نه. رحمان؟ پس رحمان این چیزا رو از تو پرسیده ها؟ من دوست ندارم با بعضی ها هم کلون بشم. پس یه چیزایم باز من از رحمان بپرسم. میدونی کی خواهر هفتن رو بی اسمت کرده؟ بذار برو دنبال خرد ککا. کی این کارو کرده؟ بذار برو پی خرد ما. بایسا سر چا همینجا ازم بپرس. اما من چیزی بهت نمیگم. بیا کن کن. میخوام تو خونه خدا دست رو بلند کنی. میخوام خدا شاهد کارت باشه. تو این کارو کردی رحمان؟ من اینجا پناه بودم. من تو خونه خدا از خدا همون خواستم. من تو خونه خدا. بیا جلو کاکا. تو بیا بروش کردی رحمان، درسته؟ ببینم کاکا،
اگه جوابت ندم چی کارم میکنی؟ اینجا هیچی. اینجا هیچ کاریت نمیتونم بکنم. پس بهت نمیگم کاکا. من میدونم، من میذارم تو شک بمونی. میذارم تو دلدل بمونی. خیلی بی‌انصافم، من اینه کاکا. اما اگه به هم امون بدی، باهات حرف میزنم. امونم میدی؟ آره. قسم بخور. قسم میخورم. به صاحب این خونه قسم بخور. قسم بخور اگه حرف بزنم. حرفم پیش تو خدا میمونه. قسم بخور اگه بگم. حرفمو هیچ جا نمیکنی. در قسم بخور. گفتم قسم میخورم. خدا بین من و تو فرق بذار. من اون بنا رو سر دختر آوردم. حالا اگه دلت میخواد برو به همه بگو کاکا. یا بیا منو بکش. یکی از این دو کارو بکن. میخوام خدا ببینه که تو هم زیر قولت میزنی. اگه میتونی بزن زیر قسمتو برو رازمو به همه بگو. حالا مزد به هم میخوره رحمان. تو چطور یهو اینطوری شدی؟ تو داغ برادر دیدی کاکا؟ تو یه حیوان شدی رحمان. کاکا! میخوای پیداش کنی؟ میخوای؟ ازش خبر دارم کاکا. اینجا وای نفسین، بریم بالا. به به، سلجونه قدمه گل بارون کردی، صفا آوردی چشم ما روشن. آی رو زود، پدر سای کانادا خونک برد و بیا بینم. میخوای اگه معذبی قربونت برم، بریم بالا. نه، همینجا خوب. دوا میخوری؟ شب پیش ما یا قربونت برم؟ اگه نه، بیجه وای ها؟ نه، باز برم. اومدم پرسجو. دنبال کی میگردی قربونت برم؟ دنبال یکی که اسمش سوریه. اینجا قربونت برم نه، ما سوری نداریم. حتما نداریم. واه حتما، دروغم چه قربونت برم. نداریم جونم، سوری اینجا نداریم. ببینم کی گفته قربونت برم باید اینجا دنبالش بگردی ها؟ یه نامرد. ببخش که مزاحم شدم. حالا کجا با این عجله؟ یه شب افتخار بده قربونت برم پیش. بلند شو گورت رو گم کن. باشو همه درد سر که واسه درست شد. واسه چی دنبال من میگشتی؟
واسه اینکه خاطر خات بودم. ماما یه جتونم بده آقا مصطفی، ولی ازش پول نگیر. میمونه اتاقم بل کن آقا مصطفی، نوکرتم. اگه کاریش داری ببرش تو اتاق، هر کاریش داری ببرش اون بالا. چطور ممکنه یه نفر یهو قالبش اینطوری عوض بشه؟ چطور ممکنه؟ یعنی از بهشت خدا تا جهنم اینقدر راه کوتاهه؟ کوتاه‌تر از تمام راه‌های دنیا. تو چه می‌دونی کاکا؟ چه می‌دونی چه بلاهایی به سرم آوردن؟ چه می‌دونی تو یه اتاق در بسته کاکا چه بلاهایی سر من آوردن؟ چه می‌دونی گرگا چجوری لباس میش‌بازم پوشیدن و تیکه پارم کردن؟ تو چه میدونی کاکا؟ من که فقط از ترس مردن و کشته شدن به دست داداشم آواره خیابونا شده بودم، رسید روزی که از خدا خواستم جونمو بگیرم، اما اون حرفمو نشنود. بلاهایی سرم اومد، درست مثل گوسفندی که بخوان بخرنم سبک سنگینم کردن. بعد وقتی رسید که باز کلا نبز می شدم، باز طوری می شدم که تو زق مشتری نخورم. برو اون لباسه رو در آر، یه چیز دیگه بپوش، یه چیزی بپوش که پر و پاچت رو بیرون بندازه. یه خوردم قضا مزا زیادتر بخور که این جهات گوشت بیاره. ببینم اسمت چیه؟ اسمم؟ نمیخواد بگی، هرچی هست واس خودت خوبه، اما همه از این بعد اسمت آذره. بعدش روم قیمت گذاشتم. مامان نمیشه. بعدش شدم یه پارچه نجم، همینی که هستم. یه روزی بود چشم که به چشمت میفتاد رنگم میپرید، دستم یخ میپرید، اما تو ندیدی. اگرم دیدی به روت نیاوردی. منتظر موندم و حرفی نزدی. حالا که کارم به اینجا رسیده، حالا که تو اینجام رفته توی لجن، حالا که بوی گندم تو چهار تا محله اون طرف در میره، حالا به یه میگی که خاطرم رو میخوای، دیگه چه فایده ای کاکا؟ دیگه از من چیزی نمونده که تو بخوای. برو از اینجا، برو کاکا، برو تا بوی گند خفت نکرده. بذار برو.
اومدم ببرمت، میخوام بگیرمت، میخوام که زنم بشی. فکر کردم چادر نداری، چادر ننم رو وسط بردم. اینکه دیگه نمیخوام اینجا بمونم، واسه اینکه دیگه نمیخوام تو داداش من باشی. من دیگه نمیخوام تو علمدار باشی داداش. تو این چند روز دق کردم، جواب خدا رو چی میدی داداش؟ جواب ممدله چی میدی که همیشه میگفت تو از همه مردتری؟ تو جواب خودتو چی میدی؟ جواب دل خودتو چی میدی که داد میزنه دیگه اون رحمان مرد نیستی؟ واسه این هست که میخوام برم داداش. راست بوده منو باش که همین الان آرزو میکردم کاش تو هم امروز بودی. امروز که قرار غسلم بدن و علمو از مسجد تا تکه ببرم، بر راست بوده نانه.
سلام. عروست ننه داداشش میدونن؟ ندوننم بالاخره میفهمم. تو هم عروستو بغل کن ننه. خوش اومدی دخترم. ننه زیاد فشارش نده میشت ننه. ما از اینجا میریم ننه، میریم مشهد، میریم نقش و نگار دلمونو اونجا بشوریم. دلم میخواد تو هم با همون بیای. کنیزیتونو میکنم، نمیذارم دست به سیاه و سفید بزنم. یه خونه میگیریم، ستایی تو زندگی میکنیم. منو شما باغچه‌هاشو گلکاری میکنیم. منم زمستونا پشت گوناشو پارو میکنم. شبای جمعه ستایی میریم زیارت. منم واسهتون زیارت نونه میخونم. ستایی میریم کفترهای صحن دون میدیم. آره ننه، میریم به کفترهای صحن دون میدیم. با ما میای ننه، مگه نه؟ آره. اوه قربونتون ننه، برم الهی. دیدی گفتم همه چی درست میشه. خب تا شما چمدوناتونو ببندین من برمیدارم. کجا؟ یه کاری دارم که باز برم. کجا میخوای بری؟ میدونی که امشب شب اول محرمه. باشه مصطفی، نمیخواد بری. نمیخواد؟ چه حرفا میزنی ننه؟ خب کجا میخواییم بریم آقا مصطفی؟ من یه کار نیمه تموم دارم که باز تمومش کنم. چه کاری؟ امروز کریم میره زیر علم، من باز ببینمش، باز اونو زیر علم ببینم و برم مشهد. همه یه محل دیدن که من با شما اومدم. الان دیگه به گوش داداشام رسیدی. اونا میان سراغتون. بیاین بریم، بیاین از اینجا بریم. من باز برم، باز برم ببینمش. الان اونو بردن همون، غسلش میدن، بعد میاد دم مسجد، بعد علمو میارن بیرون، اون وقت اون علمو میذاره رو سینه‌اش. این سامگل امروز اون علم کش محل میشه. من باز اینو با چشم ببینم. زود برگردیم. من هیچ کسی دیگه اجاز شما ندارم. تو خدا رو داری دختر؟ همون گروه با کریم کار دارم، دو کلم باش حرف دارم. برو کنار. من راهیم کریم، میخواستم پیش از رفتنم تو رو ببینم. یه امانتی هست که باید بهت بدم. من امانت خار هیچی نداره خائن نداره. روزی که خدا بیامرز پهلوان ضیا علمو به دستم میداد، این گردن بندم به ام سپرد. اون خواست که گردن بند پیش من امونت بمونه تا روزی که محل علم داره تازش رو پیدا کنه. در حوث باز منافق دروگو خیانت کن لعنت بسپار. این حالا مال تو کریم. Thank you.
اینجا برو کاکا مصطفی. تا راحت واضحه اینجا برو کاکا. ما با تو کاری نداریم کریم، به کسی هم نمیخوایم ظلم کنیم، به همون ظلم شده مادیم بشوریمش. اینجا جلوی چشای من داداشای بی بی اصحان؟ نه اینجا نه، ما حرمت تو رو داریم علم دار، صاحب میکنم. نامشید داغالکار نامسلمان نامردی زدنم. تو هم کریم، تو هم انگار دلشون حق میدی.
این زخم دیگه منو میندازه. پس بیاین جناب درش های بیبی حسن، بیاین کار تمام کنیم. نگفتی بهشون بگو کاکا، بگو من این کار کردم، من این کار کردم رسول، من نیزیاش کردم علی، من بیسیتش کردم جعفر، من به خاک سیاتون نشوندم محمد، من این کار کردم، به امامت کردم. میخواستم تواف دعاشم رو بکنم، میخواستم کریم بدنوم بشه، به همین روز کردم من این ایشون بگو، ایشون بگو کن، بگو بگو منو بکشم، بگو جزامو بدم، جزامو بده کاکا، جزامو بده، جزا بده اون بالا فرحمان کاکا. خدا ما رو ببخش. چرا کاکا؟ چرا به من نگفتی؟ که قرص جلوشون وایستادی؟ من اقلن باز قضیه رو میدونستم. و سر داشای بی بی حسن جاد زدی؟ این خیلی حرف بسار. چرا به من نگفتی؟ چرا کاکا؟ روم باش پسر، تو اگه کفری بشی زیر علم تا میخوری، برو دستاتو بشور که بریز. نه یالا دستاتو بشور، واسه برداشتن علم تاهر شو، ما زیاد وقت داری. داشای بیبی حسن کمک میکنیم ببرینم بیرون که الان دار محلمون رو ببینم. برو کریم، منتظرت هم. من جلو تا زیر علم نمیرم. بهت میگم برو علم و فردار کریم، علم داره محل زنده باشه، من سگی کیان جلو تو دست به علم بزنم کاکا. برو برو کریم، میخوام زیر علم ببینم، منتظرم نذار. برو نگاه کن، نگاه کن زن، علم کشه محل و نگاه.
خلاف زور. این همون روزه که گفتم. آقام کمکش باشه، چه قرص و با صلابت را میاد. خیال چیزم من سرپام هنوز، من سرپام. آره Oh, Annie, Annie.